Welcome to the Nava Podcast. Music, culture, art, and politics are here. درود میفرستم به دکتر ماشاءالله آژودانی عزیزم. بیش از این صحبت نکنیم. سلام بر تو، سلام بر بینندگان و شنوندگان برنامه‌های تلویزیون شما. قربانتون. دکتر آژودانی عزیزم، 22 بهمن به یادت میاد چه حالی میشی؟ خودت میدونی دیگه، احتیاج به گفتن نیست که چرا. کجا بودی اون رو؟ اصفهان بودی اون زمان؟ نه، در تهران بودم. من عجیبه دکتر، من یه چیز جالب که دیدم توی شمال یکی دو تا از شهرهای ما چپ زده بودن. به هر حال چپ در اونجا قدرتی از قدیم داشت، ولی خیلی جا هم بودن انقلاب رو نپذیرفتن. مثلا تالش، اینا تا پایان روز 22 بهمن تصاویر شاه رو هنوز داشتن و حاضر زیر بار نمی‌رفتن. یا سوادکوه یا جاهای مختلفی که به هر حال مردم روشن‌تر بودن و میدونستن این امامزاده ها چه بلایی سرشون میره. تو تاریخ میخوندم که حسن مصلی که مدت مسلط شد بر آمل و بر چالوس و بر اون مناطق، اینقدر آدم کش که اصلا زمین و زمان خونی شده بود و این نواده امام حسن بود و نمونه های اینا زیاد. حالا میخوام بدونم که به بحث اصلیمون خواهیم رسید، ولی فضایی که دکتر درس میدادی در دانشگاه اصفهان، اون فضا آیا واقعا دیگه انقلابی شده بود، در دست رفته بود، هیچ کاری نمیشد کرد؟ آیا جنبش‌هایی که وجود داشت بچه‌ها رو همه رو جذب کرده بود یا نه بودن کسانی که تأمل بیشتری داشتن در جمع شاگردانه؟ ببین، من در 22 بهمن در تهران بودم و البته با جبر دانشگاه، یعنی اون زمان محل کار من در حقیقت نطنز بود، با آموزشکده نطنز، و بعد منتقل شدم به دانشگاه اصفهان. اما فضایی که عنوان میکنی فضایی بود که من خوب یادمه. یک وقتی ساواک منو صدا زد در همون حوالی، حالا دقیقا روزش یادم نیست، و ساواک اون زمان در خیابان میکده بله منو خواستن و خیلی سریع هم با من نشست، یا آقایی صحبت کرد، برگشت گفت که ما شما رو خواستیم که ازتون بپرسیم چرا امروز هر کسی فکر میکنه میتونه نخست وزیر بشه، چرا امروز ما در این شرایط هستیم و مملکت داره برباد میره. جالبه. خب حالا نوع برخورد ما رو ببین. من اون وقتی که ساواک وقتی جلوی من هست، من با او همدلی و همراهی ندارم، برای اینکه من باید تمام مراقب باشم چی بگم چی نگم. و از اظهار نظر خودداری کردم، گفتم والا من نمیدونم که چه اتفاقی افتاده. اینا برگشت که آقای آژودانی اشتباه میکنید، این دفعه هر دوی ما رفت. این هیچ وقت یادم نمیره. با هم ما میریم و با ما هم شما میرید، یعنی اینها حکومتی نیستن که بر شما هم رحم بکنن و باید یه فکری کرد، باید یک راهی پیدا. من اینجا که دیدم این داره خیلی صادقانه حرف میزنه، برگشتم بهش گفتم متاسفانه من فکر میکنم کار از کار گذشته، یعنی دیگر گوش شنوایی در کار نیست، عقلانیتی وجود. اینا رو دیگه الان دارم بهتون میگم، ولی اونجا بهش گفتم که متاسفانه فکر میکنم که کار از کار گذشته و هیچ جور هم نمیشه جلوی این جریان رو گرفت. و این برداشت رو من در روز خود انقلاب هم واقعا همین تصور داشتم که مملکت از دست رفت و ما نمیتونیم کاری بکنیم. این عجز تاریخی رو در تمام اون لحظه احساس میکردم و این به دلیل اینکه من با منابع اسلامی آشنا بودم و میشناختم مهم اون سنت که چجوری فکر میکنن، اینا از کجا اومدن، چه نگاهی دارن. از همون روزهای، یعنی قبل از انقلاب حتی میدونستم چه سرنوشت شومی در اختیاره، در انتظار ماست. آره، در انتظار ماست. و متاسفانه همون حرفی که اون آقا زد، یعنی با همه رفت، واقعا یه مملکتی رفت. و امروز وقتی از این سر دنیا من میخونم و نگاه میکنم وضعیت ایرانو، جز تأثیر و تأسف چیزی با خودم ندارم. یعنی ما یک دوران درخشان تاریخیمونو به ابتذال کشوندیم، دیگه چیز غیر از این نمی. یعنی اون چیزی که اتفاق افتاد
ما همه چیز رو به ابتذال شدیم و همونجور که گفتم همه ما در این مصیبت تاریخی نقش داشتیم و دست داشتیم کاملا و اگر بخوان ازش نجات پیدا کنن همه هم باید با هم همدلی و همراهی داشته باشن که فروغی در بحث گذشته ما طرح کرده بود. میگم وقتی که اون متنی رو که در برنامه قبلی از فروغی خونده بودم، او خوب میدونه که ما ملت در معنای جدید رو تشکیل داده بودیم و مفهوم ملت از مفهوم مذهبی سنتیش جدا شده بود و به عموم مردم که سرنوشت سیاسی مشترکی دارن اطلاق میشد. ولی منظور این بود که ما اون همبستگی تاریخی رو نداشتیم و همبستگی که یک ملت باید در خودش بشناسه از حقوق خودش، از سرنوشت خودش، اینو ما نتونستیم در تاریخ اون بشناسیم. ببینید اگر در ایران به یک هموطن بهایی ما یا به یک هموطن سلیمی ما به حقوقشون تجاوز بکنن، توهین بکنن، باشون برخورد غیر منصفانه داشته باشن، اگر ما به عنوان ایرانی و به عنوان هموطن او از حقوق او دفاع نکنیم، کی باید از حقوق او دفاع کنیم؟ این اون همبستگی که شما در اون همبستگی ملی مسئله مذهب، مسئله زبان، مسئله خیلی چیزهای دیگه مهم نیست. اون چیزی که مهمه هویت شهروندی شما به عنوان یه انسانی که حقوقی دارید و من اون بحث حقوق خب مهمترین مبحث در زمینه ملت. از اون جایی که ابتدا هم که شروع کردم این بحثو، اگر خاطرتون باشه این نکته رو گفتم، ما در گذشته رعیت بودیم. یعنی شما وقتی رعیت ایران بودید در واقع یعنی سابجکت یک سلطنت و حکومتی بودید، حق و حقوقی به اون معنا نداشتید. ولی وقتی ملت میشید واضع قانون میشید، شما هستید مجلس تشکیل میدید، پارلمان تشکیل میدید، برای اداره مملکتتون قانون مینویسید، حقوق خودتون مشخص و یکی از بارزترین جلوه های حقوق ملی در واقع همین احترام گذاشتن و احترام قائل بودن برای حقوق دیگرانه. اگر به یک هموطن ما ظلم میشه ما مسئولیم. اگر در صحنه بزرگتر نگاه بکنیم ما هم مسئولیم. این فقط حکومت ها نیست. اگر حکومت ظلم میکنه، جابرانه رفتار میکنه، یک دلیل عمده و اساسیش اینه که ما اکثریت نگاه میکنیم و عکس العمل نشون نمیدیم. به اینجاست که من فکر میکنم اون حرف فروغی برمیگشت به مسئله اتحاد مردم ما. من گفتم وقتی تصویر رو به اون طرز فجیع میکشن، خب سر و صدای روشنفکران ایران در نمیاد، مردم ایران بلند نمیشن، دانشگاهی ها بلند نمیشن که این تجاوزی که در دادگستری مملکت در روز روشن نویسنده ای رو، اندیشمندی رو به خاطر اینکه نحوه تفکر شما اختلاف داره شما بزنید، بکشید او و همکارشون و آب از آب تکون نخوره. قاتلانشون هم راحت آزاد بشن، بیان بیرون و بگن که این فتوای شرعی پشت سرش بوده و از این حرفا. اینجاست که میگن آقای دکتر روزی که حضیرت القدس هم رفتن ویران کردن، آقای تیمسار باتمانقلی رفت اونجا هیچ که اعتراض نکرد. یعنی جامعه روشنفکر سکولار ما هم اعتراض نکرد. روزی هم که خمینی ژنرال ها، روزی که نیکخوار، روزی که جهانبانی رو کش، روزی که عاملی تهرانی کش، اعتراضی نکردن بلکه تاییدش کردن. یعنی میخوام بگم کاملا حرف شما درسته که ما اگر خمینی 50% مقصر بود 50% هم ما مقصر. من بهش میادم ندارم، ولی منظورم اینه که اینها به هم وابسته است. یعنی ما نمیتونیم به عنوان ملت یک گوشه‌ای بشینیم و نگاه کنیم و حرکتی انجام ندیم. اینجاست که میگن مسئله فهم ملی، درک همبستگی ملی یک مسئله خیلی اساسی تاریخیه. به این احتیاج به کار فرهنگی داره در ایران. یعنی ما باید بدونیم به عنوان همسایه ما، به عنوان یک شهروند، به عنوان کسی که شناسنامه ایرانی داره، دارای حقوقه. اگر همینجوری بریزن تو خونش، بزن بچهش تجاوز بکنن، فحاشی بکنن، کتک بزنن، بچه‌هاشون رو ببرن به زندان، شما هم اونجا که نشستید و نگاه میکنید یا سرتون میندازید پایین مسئولید. شما با عمل خودتون، با سکوت خودتون
ناخواسته یا خواسته دارین این جنایت رو تایید میکنین. اینجاست که من فکر میکنم اگر برگردم به صحبتی که قبلا طرح کردم، در صحبت من شاید در 2 جلسه قبل یک نکته روشن نموند یا من نتونستم روشن بکنم و اون ارتباط مباحث من بود. یعنی اینکه از عزیز نصفی وقتی نقل میکنم نشون میدم که در جامعه ایران از کی وحشت از گفتن به خاطر به اصطلاح تسلط نیروهای مذهبی چه جانی داشت، چه پایه‌ای داشت و چه مایه‌ای در فرهنگ. گفتم هدایت وقتی گفتگو رو در هند در میاره میگه توزیع و پخشش در ایران ممنوعه، نباید اونجا پخش بشه. چرا؟ برای اینکه میدونست، خودش میدونست چی نوشته و اگر بفهمن چه در انتظارش. بنابراین تو اون صحبت من یک نکته مهم دیگری رو هم گفتم که به اشاره گذاشتم و اون این بود که یک مقایسه کردم بین جامعه اسلامی با جامعه غربی. گفتم در جوامع غربی به دلیل اینکه سنت کلیسا نهایت تسلط داشت بر جامعه، این تسلط و ویرانگری و کشتار و دخالت کلیسا به حدی رسید یک جا مردم در اروپا جلوش وایسادن، گفتن دیگه بسه و از اون مرحله چند قرن پیش راه رو برای پیشرفت یک حکومت غیر دینی در معنای سکولار باز کرد. یعنی جامعه رو افراد اداره میکنن با قوانینی که وضع میکنن خودشون، یعنی هیچ کسی قدرت دینی و الهی برای اداره جامعه نداره بگه من نماینده خدا هستم یا مطابق این دین باید جامعه رو اداره کرد. در ایران و در جوامع اسلامی به جهت اندیشه عرفانی که نفوذ داشت، این نکته خیلی مهمه در جامعه ما، اندیشه عرفانی، تفکر عرفانی در نهاد خودش، در بنیاد خودش این زهر به اصطلاح خشونت آمیز اسلام رو تعدیل کرد و اون تعدیل کرده بود یه فضای نسبی برای نفس کشیدن در جامعه ایجاد کرد که زیبایی های ایجاد کرد در درون تفکر عرفانی که مردم تونستن با مسالمت بیشتر با هم زندگی بکنن و نه به اونجا نرسید، یعنی کار به استخون نرسید که بخوان تکلیف خودشون رو با اینا مشخص بکنن. الان دیگه این کار به استخون رسیده، یعنی ما الان در بعد از 42 سال در شرایطی قرار داریم، در وضعیتی قرار داریم که در واقع من فکر میکنم که ما یک بار باید تکلیف خودمون رو با خودمون، با گذشتهمون و مناسبت‌های خودمون رو با دین اسلام، با دنیای مدرن، با تاریخ ایران با شهامت طرح بکنیم و روبرو بشیم. یعنی اگر نتونیم این مسائل رو به بیداری و به وجدان مردم ایران در بیاریم، خب یه جای کار ما خواهد لنگید. اون جای اساسی. دکتر عزیزم بذارید من یه مثال کوچیک بزنم. عراق، ایران و افغانستان پیش از انقلاب اسلامی شما عراق رو میبینید که بعداً هم ادامه پیدا میکنه. حکومت دیکتاتوریه ولی سکولار و در عین حال آزادی مذهب. طارق عزیز مسیحی وزیر خارجه عراق، رئیس ستاد ارتش شیعه است، فرمانده کل یکی از نیروهای عمده ارتش 4 عراق کرده. بنابراین مقامات رو میبینید همطور. در افغانستان پادشاه پشتونه ولی فارسی زبانه، تمام پیامهاش به زبان فارسی میده. نخست وزیرش میوندوال تاجیکه یا اون یکی نخست وزیرش اعتمادی نوراحمد خان و اینا آمیزه‌ای در افغانستانی که حتی عقب ماندم هست یه مقدار از نظر تاریخی و سنتی و غیره، ولی این آمیزش رو شما نگاه می‌کنید. در ایران خودمون هم همینطور. ما بانویی داریم مهناز افخمی، وزیر فرخرو پارسا رو داریم که از یک خانواده بهایی هم بوده، وزیر آموزش پرورشه و آقای مشاورش آقای بهشتی و باهنره، 2 آخوند مسلم. و همینطور در عرصه‌های دیگه تیمسار ارتشبد زرتشتی داریم و مسیحی داریم، فریکس آقایان رو داریم، مجلس. یک باره با انقلاب اسلامی نه فقط ایران بلکه منطقه عوض میشه. یعنی شما ببینید امروز در افغانستان مسئله مذهب مسئله عمده است. نژاد، تیره، ازبکی، نمیدونم پشتون هستی، تاجیکی، هزاره‌ای، در عراق شیعه‌ای، سنی، مسیحی، یعنی در واقع لبنان آزاده، لبنانی که دوست شیعه ما لقمان رو میکشن حزب الله به خاطر اینکه شیعه سکولار.
و ضد حزب. این بلا به نظر شما آیا از ایران شروع نشد و این ایران نیست که داره در حوزه فرهنگی و حوزه وسیعی که حضور داره این بلا رو به همه منطقه میبره؟ الان یمن دستشون پلاکات دادن مرگ بر آمریکا، مرگ بر اسرائیل، مرگ بر یهود، لعنت بر یهود، چیزی که در یمن سابقه نداشت و هزاران یهودی یمنی در اونجا زندگی میکرد. ببین، من تردیدی ندارم که انقلاب اسلامی یک فضای تاریخی و مدنی رو در منطقه ما دگرگون کرد. این درش تردیدی نیست. اتفاقاتی که بعد در افغانستان میفته، اتفاقاتی که در عراق میفته، در لبنان میفته، در یمن میفته، همه جا اینا ریشه های بسیار قوی دارن بر همون نگاهی که از طریق انقلاب اسلامی در منطقه پیدا شد و رشد کرد. زمینه هم مساعد بود و متاسفانه من اینو بارها گفتم. ما در حکومت پهلوی، یعنی منظورم در دوره شاه هستش، دوره محمد رضا شاه هستش، ما جامعه مدنی در آزادی مدنی رو به صورت نهادهای اساسی مدنی داشتیم. یعنی همینه که میگید کسی به خاطر عقاید دینی یا نژادیش از تحصیل محروم نمیشه، از کار محروم نمیشه، از شغل محروم نمیشه. من وقتی در دانشگاه تهران درس میخوندم، دختر خانمی که بغل من نشسته بود کلیمی بود، اون دیگری مسیحی بود، اون یکی سنی بود، اون یکی بهایی بود. کسی با دین، مذهب، نژاد و عقیده کسی کاری نداشت. ما اینو تونستیم در مدنیتمون به دست بیاریم. یعنی به اعتقاد من آزادی‌های مدنی در ایران با حکومت پهلوی تضمین شده بود. کسی با آزادی‌های ما کاری نداشت. ما در جستجوی سرا به توهم که به آزادی‌های سیاسی برسیم، نه تنها این آزادی‌های مدنی را از دست دادیم، بلکه متاسفانه اهریمنی رو از درون شیشه سرش باز کردیم، رها کردیم که این تمام منطقه رو گرفته و سرنوشت کشورهای اطراف ما رو هم به نحوی به سرنوشت مصیبتبار تاریخی ما پیوند داد. من همه اینها رو مشکل تجدد ایران میدونم. آقای خمینی اصلا سنتی نیست. حرفایی که آقای خمینی میزنه محصول درک متضادی که در تجدد پیدا کردن. بحث هایی که میشه در واقع اون اتفاقاتی که در ایران میفته همدستی تفکر مذهبی و تفکر چپ از نوع مارکسیستیش در همامیزی این دو نگاه و فکر به صورت یک به اصطلاح اندیشه سیاسی و اندیشه اجتماعی مملکت ما رو به ویرانی کشید. چیزهای اساسی، مثلا ما در انقلاب ایران گفتیم آزادی، استقلال، جمهوری اسلامی. حالا ما آزادی و استقلال از کی می‌خواستیم؟ ما از روحانیون آزادی و استقلال می‌خواستیم، مملکتی که همه جور آزادی‌های مدنی درش وجود داشت. حالا چرا من از اون حرفی که شما میزنید به اینجا میرسم؟ میگم این مشکل تجدد ما. برای اینکه این مسئله رو ببینید، من امشب یک مثال خواهم زد و این مثال شاید از طریق این مثال و نمونه‌ای که براتون میخونم، شاید همین بحثی که امشب شما پیش کشیدید به نوعی بازتر بشه، روشن‌تر بشه و ابعادش خودش نشون بده، از اون در پرده موندن بیاد بیرون. خود انوشیروان یکی از شاهان ایرانی اصل ساسانی. ما در ایران در تمام منابع تاریخیمون از او به عنوان عادل، انوشیروان عادل، ولی ناگهان در تجددمان این تصویر عادل بودن از انوشیروان حذف میشه. تصویر یک نه، تصویر یک آدم دیکتاتور، آدم مستبد و آدم کش از او ارائه میدیم که عادل نیست. الان من نمونه‌ای که براتون خواهم خوند، شما میبینید مورخ ایرانی در قرن ششم هجری و در دوره سلجوقی وقتی که به مسائل ایران نگاه میکنه، دنبال این هست که پاسخ بده که چرا به انوشیروان گفتن عادل. این نکته خیلی اهمیت داره. الان
چون سر به سر راز چمن بی ثمرم کن. آثار من آتش بزن و بی اثرم کن. دیگر ز هنر خسته شدم بی هنرم کن. بر این بنده ببخشای دلم مرد خدایا. ز بس رنگ و ریا دیدم از این آدم خاکی. ز بس فتنه‌گری دیدم از عالم خاکی. خدایا تو کریمی فلک را بگشادم که با بال شکسته به عرش تو کشم پر. آتش به جان دل بیافتد که از دست او آتش گرفتم. در این دیار پرتمنا بی آرزو آتش گرفتم. یک قطره بارانم خدایا گوهرم کن، گوهرم کن. آی ای کعبه مقصود عالم بی نیازم هر درم کن. یارب دگر از خلق جهان بی خبرم کن. یارب دگر از خلق جهان بی خبرم کن. چون سرو سرافراز چمن بی ثمرم کن. آثار من آتش بزن و بی اثرم کن. دیگر ز هنر خسته شدم بی هنرم کن. بر این بنده ببخشا دلم مرد خدایا. ز
آتش به جان دل بیفته که از دست او آتش گرفتم در این دیار پرتمنا بی آرزو آتش گرفتم یک قطره بارانم خدایا گوهرم کن آی ای کعبه مقصود عالم بی نیازت هر درم کن. دکتر آجودانی سراپا گوشیم برای متنی که قرار بود بخوانید. متنی که براتون میخوام بخونم در واقع از کتاب فارسنامه تالیف ابن بلخیه بله. و این خواهش میکنم به این نکته‌ای که او طرح میکنه توجه بکنید. شما میگه در کار خراج، راجب انوشیروان، در کار بله. خراج نظر کرد و اون را سخت بی ترتیب دید و پیش از وی چنان بود که از جایی 3 یک موجود خراج بودی و از جایی 5 یک و همچنین تا 6 یک اثر. به رعایا از این سبب رنجور بودند، یعنی خراجایی که میگرفتن با هم در مناطق مختلف متفاوت بود، هیچ نظم و قاعده‌ای نداشت و در نتیجه میگه که رعایا از این سبب رنجور بودند. پس او به قانونی واجب باز آورد، یعنی همین خراج و نظام داد، مالیات و نظام داد، به اتفاق وزیر و دیگر بزرگان و بر جهان بر این جملت که یاد کرده آمد باید باشه یاد کرده آید خراج نهاد. ببینید انوشیروان میگه با به اتفاق وزیر و بزرگان ایران قانون خراج رو عوض کرد و مالیات رو عوض کرد به این شکل. میگه کشت‌های قله بوم از 1 گری، یعنی 1 جریب، مثل گریب جریب، 1 جریب، این کلمه زیاد به کار میره در مازندران شما. میگه از 1 گری زمین حراج 1 درم سیم نقره. زمین رزبوم از 1 گری زمین خراج 8 درم. درخت خرمای پارسی از هر 4 درخت خراج 1 درم. و همینجور دقت کنید میگه درخت زیتون از هر 6 درخت خراج 1 درم. و جزیه سرها از کسانی که جزیه گذار بودند از طبقات رعایا بر 3 نوع ستندی، یعنی از 3 نوع جزیه میگرفتن از مردم. هر سال گران 12 درم و میانه تر 8 درم و کمتر 4 درم و به هر سال 1 بار ستندندی. به چون در واقع مالیات بله، همش راجع مالیات خراجه. به چون بر این طریق قانون خراج بنهاد، این خراج که میگه منظور مالیات سرانه است، بله بله، بر استمرار تخفیفی تمام در حق رعایا پیدا. بر استمرار یعنی به صورت مداوم آسایش و آسودگی، تخفیف یعنی سبکباری در حق رعایا پیدا گشت. به جهان روی به آبادانی نهاد و به اتفاق جهانیان او را عادل لقب داد. خوب دقت کنید، این متن در قرن 6 وقتی از انوشیروان صحبت میکنه میگه آقا علتی که بهش گفتن عادل، جهانیان او رو گفتن عادل، به دلیل اینکه مالیات نه به اصول داد، قانونی ترک کرد و مردم رو به آرامش و آسایش کشوند و مملکت رو به آبادانی نهاد. از این جهت به او گفتن چی؟ عادل. خب حالا یک نمونه اینه که دارم میخونم، بس این یه متن تازه. ببین این در قرن 6 هجری تازه تحلیل اقتصادی میکنه. میگه اگه انوشیروان عادل نامیده شد به خاطر این بود که مالیات رو بر مردم چکار کرد؟ سبک کرد، قانونمند و امکانات آبادانی در جامعه بیشتر شد و مردم به او گفتن عادل. حالا نمونه دیگری رو من از دوره تجدد میخونم. ببین نگاه ها از کجا به کجا کشیده میشه و چگونه. این نمونه که براتون میخونم از سبک خطابه میرزا آقاخان کرمانی هست. میگه انوشیروان برای این تفسیر میکنه، این تفسیر
که علت انقراض حکومت ساسانیان را باید در کشتاری دانست که انوشیروان از مزدک و مزدکیان کرد. تفسیر نوینی از تاریخ است این حرف آقاخان کرمانی که میگه علت انقراض حکومت ساسانیان به خاطر کشتاری بود که انوشیروان از مزدک چیکار کرده و مزدکیان انجام. در صد خطابه می نویسد انوشیروان برای استقلال پادشاهی ظالمانه دیسپوت خود آن فیلسوف دانا و اتباع او را، فیلسوف دانا منظور مزدک، و اتباع او را که هواخواهان اصلاح و آزادی و مروجان آدمیت و آبادی بودند هلاک باری. انوشیروان ستم بنیان بیداد نشان صدی از برای تمدن و ترقی ملت ایران شد. به در واقع نه همان اساس معاصات و آزادی و آبادی را از ایران برانداخت، بلکه ملت و دولت ایران را از جهان محو ساخت. عجب. والا به طعنه میگه خداش خیرش دهد به مکافاتش. دولت و اساس ساسانیان از هجوم سعد وقاص به ایران به تاخت و تاز تازیان این شد و اون شد. حالا این تصویری که آقای کرمانی از انوشیروان عادل میده، یک ظالم ستمگر بیداد نشان و دیسپوتی است که مستبدی است که برای استقلال پادشاهی خوش مردم میکشه، آدم میکشه و به این دلیل ساسانیان در برابر اعراب شکست میکنه. علت شکست ما در برابر اعراب کارهای انوشیروان بود که مزدکیان رو چیکار کرد؟ برپا. حالا من نوع تفسیر تاریخیش کار ندارم، ولی به این کار دارم. ناگهان تصویر انوشیروان عادل بدون سند و مأخذ مبدل میشه به یک آدمکش حرفه‌ای و یک کس مستبدی که علیه مردم ایران بود و بر علیه مردم ایران رفتار کرد. این تصویر رو ما در دوره تجدد میدیم. اینجا من یه بحث اساسی دارم و بحث اساسی من اینه که خب همین حرفای آقا کرمانی تازه نشون میده ما وارد تاریخ آگاهی میشیم، میخوایم تاریخ خودمون تفسیر کنیم، ببینیم مشکلات ما چی بوده، چه اتفاقی افتاده. ولی این تاریخ آگاهی ما بیشتر با شعار سیاسی شروع میشه تا با تفکر میشه. من فکر میکنم اون متن قرن ششم عادلانه تر داره برخورد میکنه. دقیقاً. از انوشیروان میگه این چون قانون مالیات درست کرد، نظم داد، مردم بهش گفتن چی؟ عادل. این یکی در تجدد ما نوع برخوردی که با تاریخمون، با گذشته خودمون، با سنت خودمون و مسائل خودمون داشتیم بیشتر تحت تاثیر ایدئولوژی‌های وارداتی بود و به همین دلیل اسلامی که آقای خمینی ازش حرف میزنه بیش از آن که اسلام سنتی باشه، اسلام سیاسی شده ای است که از درون بنیادهای ایدئولوژی‌های مدرن شکل اومده. بنابراین به همین جهت من به طور اساسی معتقدم اگر در غرب تجدد با نقد سنت و از درون سنت آغاز میشه، در کشورهای مثل ما، مثل ایران، تجدد ما باید از نقد تجدد آغاز بشه. چرا؟ برای اینکه ما این تجدد بدفهمی‌های بسیاری رو نسبت به تاریخمون، سنتمون، گذشتهمون ایجاد کردیم. یکی از بدفهمی‌های مهم همین بود که در ایران بر اساس همین تجدد به این فکر کردیم که راه حل مسائل ایران فقط سیاسیه. این بدفهمی در تجدد ما اتفاق افتاد. در نتیجه امروز اگر بخوایم نگاه بکنیم آقای خمینی رو، مسائل آقای خمینی که در ایران به وجود اومد با انقلاب ایران، اینو باید در متن همین تجددی نگاه بکنیم که تجدد به اصطلاح سامانمند به اون معنا نبود که از درون سنت‌های ایرانی بلند شده باشه، با نقد خود سنت رشد کرده باشه. نه، این از بیرون اومد با دیدگاه‌هایی که از بیرون، از جهان خارج بر ما میشد مسائل ما رو دید. سید جمال الدین اسدآبادی کی بود؟ سید جمال الدین اسدآبادی کسی بود که در درون همین تجدد بر سر اسلام شروع کرد به فکر کردن، اندیشیدن و یک عکس‌العملی بود در برابر چی؟ در برابر دنیای متمدن و دنیای غرب. می‌خواست تعریف دکتر در همین لندن توی جلسه فراماسونری میرفت و بعد وقتی میومد بیرون اسلام رو صحبت میکرد. یعنی همون کاملا این حرف شما
درست و قابل تأمله که این اسلامی که میاد با خمینی و بعد سید قطب و قبلش حسن بنا و غیره و غیره، این یه اسلامی است که در عینی که دماغش رو گرفته که فرهنگ غرب بو میده، ولی پیچیده در تمام برداشت‌های اون از ظلم انوشیروان گرفته تا آنچه که مارکسیست‌ها درباره تاریخ ما نوشتن و همین حرفا که آقای خامنه‌ای راجع به هخامنشیان، کوروش و داریوش میزنه، همون حرفایی است که دیاکونوف میزده، همون حرفایی است که موردخان مارکسیست درباره تاریخ ما زدن که یه دفعه من داریوش رو فئودالیست خطابش میکنه. کاملا حرف شما درسته و من ممنونم که شما این بحث رو مطرح. من منظورم از طرح این مباحث در ادامه صحبت‌های 2 هفته پیشم این بوده که ما در الان بسیاری از این روشنفکران وقتی که نگاه میکنن به گذشته تاریخی ما، راجع به هویت ما صحبت میکنن، خب اینا شنیدن که بله ملت یک مفهوم جدیدیه. ملت در اروپا پیدا شد در معنای جدید. وقتی میگیم در معنای جدید یعنی ملتی که خودش مملکتش اداره میکنه، نه یک شاه یا کسی از نهاد دین یا مذهب یا ایدئولوژی دیگه. خود ما باید تصمیم بگیریم چجوری جامعهمون اداره کنیم. این فکر جدیدیه، فکر جدیدی که با حقوق شهروندی همراه و به وجود هیچ تردیدی نیست. اما اینو میبینن و فکر میکنن، داد سخن میدن که بله ملت مفهوم جدید فلان بهمان، و وقتی نگاه میکنن به گذشته تاریخی ما نمیبینن که ما یک استمرار تاریخی در معنای ایران داشتیم. ما یک ملتی بودیم که مثلا در قرن ششم یارو میدونن که انوشیروان به این دلیل عادل نامیده شده. از گذشته تاریخ خودش میدونه که چه اتفاقاتی بود. و جالب اینه این استمرار تاریخ ما در دنیای پیش مدرن به اعتقاد من بسیار بسیار اساسی و بنیادی بوده. وقتی هابسبام مورخ انگلیسی برمیگرده، مارکسیست هم هست، میگه اگر چین و ایران در اروپا وجود می داشتن ملت‌های تاریخی بودن. ما بابا جلوتر از این حرفا، یعنی که آقای هابسبام بگه ما این همبستگی‌های تاریخی رو داشتیم. درسته که ملت مفهوم جدیدیه، اما ما یه استمراری در تاریخ خودمون، در گذشته باستانی خودمون و حتی در ایران اسلامی داشتیم. بنابراین یک همبستگی فرهنگی قومی در ما بوده. اینو نمیتونیم انکار بکنیم. متاسفانه اونهایی که میان و به اصطلاح حرف مدرنیست های غربی رو نگاه میکنن، چون از تاریخ مملکت ما اطلاع ندارن. میبخشید که اینجوری حرف میزنم، این اصطلاحات ببخشید بر من، ولی این واقعیته. 4 نویسنده غربی رو میخونن و میفهمن که ملت یه امر غربیه، پیدا شدن ملت در تاریخ غرب بوده. و اون وقت دیگه فکر میکنم خب پس برای ما هم همین بوده. قبلا ما هیچ نوع وابستگی یا آگاهی که کی بودیم چه بودیم نداشتیم. غلطه. یعنی تاریخ ایران رو نمیشناسن، حتی منابع دوران صفویه رو نخوندن، منابع دوران زندیه رو نخوندن که ببینن بابا ما این استمرار تاریخی ما و این فهم از این که ما ایرانی هستیم. میگم اینا همه مال دنیای پیش مدرنه، ولی اونقدر قوی هست در ایران که ما اینا رو داریم. اینا رو نمیتونیم پنهان بکنیم. به وقتی من میگم در دوران جدید از طریق این اندیشه های جدید ما دوچار این بحران ها شدیم، یکیش همینه که بخش مهمی از روشنفکری ایران میان و وقتی به تاریخ ایران نگاه میکنن اون بنیادهای گذشته رو، نظام استقرار و استمرار تاریخ ما رو نمیبینن و در با 4 کتابی که میخونن تمام تاریخ ما رو میخوان زیر رو بکنن و حرفایی که میزنن همین امروز در تلویزیون ها و در رادیوها به همین آسانی این حرفا رو طرح میکنن و به عنوان به اصطلاح دستاورد اندیشه به خورد ملت ایران میدن. اینجاست که من فکر میکنم حرفی رو که زدم و میزنم که ما اگر تجددی در دید باشه برای کشور ما، برای ما ایرانی ها، از طریق نقد همین تجددیه که بر ما وارد شد. همین تجدد اگر نقد بکنیم، بسیاری از بدفهمی هایی که در مورد سنت ما هست اونها رو تصحیح میکنیم. همین حرف میرزا خان کرمانی رو باید آنی یقش گرفت که شما از کجا
به این نتیجه رسیدید که او مزدکیان رو کشت و کشتار بله. مزدکیان باعث شده که عرب سعد ابی وقاص کجا بود؟ من مطمئنم این حرفها رو از درون ایدئولوژی های غربی و فهمهای غربی پیدا کرد و خب این در آغاز تاریخ آگاهی ما این عدم تعادل درش وجود داره، این مشکلات درش وجود داره. همینه که ما اصلا نمیدونیم وقتی میگیم که آقای خمینی سنتی بوده. من همین مفهوم ولایت فقیه رو در کتاب مشروطه ایرانی بررسی کردم. به این شاید نخستین بار در ایران یک روشنفکر خارج از حوزه دیانت رسمی نشست و این مفهوم به صورت تاریخی مورد بررسی قرار داد. خب من با بررسی تاریخ و تحولات تفکر در ایران، این مسئله خیلی مهمه، نشون دادم که این انحطاطی که در تاریخ ما اتفاق افتاد حاصل انحطاطی که در تفکر عرفانی ما پیش آمده. چون که آقای خمینی حرفایی که داره میزنه به یک معنا این حرفا مثلا در دوره قاجار گفته شده، ولی حرفای آقای خمینی از درون این تجدد جدیدی که ادعای حکومت داره، ادعای این داره که همه چیز رو باید روحانیون در اختیار بگیرن، مجتهدان در اختیار ما. این یک جدیده، این حاصل همین تجدد ماست، درست، و حاصل همین تجدد ماست و اتفاقا از دوره قاجار شروع میشه، از زمانی که ما داریم متجدد میشیم. و وقتی که آقای نراقی مثلا در اواید الایام میاد مشخص میکنه که استناد این حدیث، این آیه فلان بهمان، حکومت از آن ولی فقیه. بله. و در همین حدود منتها خود آقای نراقی یکی از به اصطلاح وابستگان نزدیک فتحعلی شاه بوده. وقتی هم که کتاب می‌نویسه و مقدمه‌ای که بر کتاب می‌نویسه ستایشی که از فتحعلی شاه میکنه اصلا به یک زبان عجیب و غریبی داره. ولی در همین دوره جدید، در جنگ‌های ایران با روس، در برخورد ما با تجددی که ما این مفاهیم رو خلق می‌کنه، اما آقای خمینی در ادامه این تجدد ویرانگر این مفاهیم رو وارد خشونت سیاسی رو وارد اسلام کرد، وارد دیانت کرد و زبان سیاسی بهش داد، رشد میکنه و یک اندیشه سیاسی از توش در میاره که مملکت ایران امروز به اینجا کشونده. گاهی خنده گاهی گریه، آخه این چه کاریه؟ سرم از غم تو گریبون، این چه روزگاریه؟ بعد تو این دل رسوا به کسی دل نمیبنده، دیگه از خوش رو لبهام نمیشینه گل خنده. گاهی خنده گاهی گریه، آخه این چه کاریه؟ سرم از غم تو گریبون، این چه روزگاریه؟ رنگ غروبه، اون وفا و مهربونی اگه برگرده چه خوبه. بی تو دل هر شب هر روز مثل یک مرغ اسیره، بعد تو دل توی سینه دوست دارم تنها بمیره. گاهی خنده
گاهی گریه آخه این چه کاریه، سرم هستم تو گریبون این چه روزگاریه. بعد تو این دل رسوا به کسی دل نمیبنده، دیگه از قصر لبخم نمیشینه گل خنده. گاهی گریه آخه این چه کاری، سرم هستم تو گریبون این چه روزگاری. رنگ غروبه اون وفا و مهربونی اگه برگرده چه خوبه. بی تو دل هر شب و هر روز مثل یک مرغ اسیره، بعد تو دل توی سینه دوست دارم تنها بمیره. گاهی خنده گاهی گریه آخه این چی کاری، سرم هستم تو گریبون این چه روزگاری. گاهی خنده گاهی گریه آخه این چه کاریه، سرم هستم تو گریبون این چه روزگاری. گاهی خنده گاهی گریه آخه این چه کاری، سرم هستم تو گریبون این چه روزگاری.